बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बंदा नाचीज़ ने दानिशगाह उलूम इस्लामी रज़वी यानी इस्लामिक रज़वी यूनिवर्सिटी से पीएचडी की है और पीएचडी से पहले एमए किया और पीएचडी का जो थीसिस था उसका अनुमान था बरसगीर की तफासिर पर तबसरा, और ये थीसिस 500 से ज़्यादा सफ़हात पर 2 जिल्दों पर मुश्तमिल था और 200 से ज़्यादा इसमें रेफरेंस का तज़किरा है। और इसमें हमने बरसगीर में लिखी जाने वाली तफासिर पर तबसरा किया है और बरसगीर की जो तफासिर हैं उनको ये इम्तियाज़ हासिल है कि वो ज़बानों के लिहाज से भी मल्टीपल है और इसके अलावा अकायद और रविश तफसीरी के हवाले से भी मुतअद्दिद हैं, क्योंकि बरसगीर मुख्तलिफ मज़ाहिब व अदियान का मरकज़ है और इसलिए वहाँ तफासिर जो लिखी गई हैं वो इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए लिखी गई हैं। مرتب سرکردن خان هستش که ایشون شخصیات زیادی در تفسیر خودش آورده که برخی از اونها انکار معجزات، انکار ملائکه و انکار حدیث میشه. ایشون معتقد هستش که حدیث واحد اصلا حجیت نداره و همین را دلیل قرار میده برای انکار معجزات پیامبر اسلام. ایشون معتقد است میگه که هیچ معجزه پیامبر اسلام در قرآن ذکر نیامده به جز انتشار کامل. اونا تعبیر دیگه داره که مربوط به قیامت میشه و ایشون میگه یک موضوع دیگر هست که خبر واحد به ما رسیده و خبر واحد در مورد اعتقادات حجیت نداره و همچنین در سوال مبارک نمیتونه مورد حجت بشه. سوم یکی از مفسرین دیگر به نام سید کرمشاه ازهری هستش. ایشون یک شیوه جالب به کار برده در ترجمه قرآن. ایشون اون آیه که گفته ان فتحنا لك فتحا که آیه به آخر میرسه لیغفر لك الله ما تقدم من ذنبك، که اینجا مفسرین شیوه برای ترجمه گوناگونی ارائه میدن و برخی موارد متکلمین شیوه برای چیز مورد راه خطاب پیش گرفتن و مردم هم به اینا اشکال کردن که ذنب را همین گناه ترجمه کردن و این مشکل پیدا میکنه به اسم ادیان. ولی آقای سید کرمشاه ازهری اینجا